این S500 تو حالت پارک گیر کرده و شیفتر عمل نمیکنه. شاید تو اولین برخورد فکر کنید که مشکل از شیفتره، اما خب باید بگم که توی این ماشین از شیفترهای برقی استفاده شده و دیگه اتصال مکانیکی به گیربکس نداریم. و بعد از شیفتر میرسیم به یونیتی که وظیفه تغییر حالت گیربکس رو داره. توپولوژی یا همون نقشه‌ای که به من نشون میده یونیت ها چطوری به هم دیگه اتصال دارن. برای تست شبکه کن دو تا تست داریم، یکی تست مقاومتی و یه تست ولتاژ یا تست اسکوپ که با اسیلوسکوپ گرفته میشه. تو مرحله اول تست مقاومتی رو انجام میدیم. مقاومت من روی 60 ohmه و این عدد نرماله. داریم با اسیلوسکوپ دستگاه هتل تست میکنیم. این نموداریه که من دارم. همینطور که می‌بینید این بالا خودش اختیار اوور رنج رو به من داده. توی های اسپید کن ولتاژ بالا دارم دلیل خطای کن باز. حالا فهمیدیم که مشکل کنمون از خود یونیت هستش و یونیت باید تعویض بشه و نیازی به ایبیابی از شیفتر یا گیربکس نیست. این S500 تو حالت پارک گیر کرده و شیفتر عمل نمیکنه. شاید تو اولین برخورد فکر کنید که مشکل از شیفتره، اما خب باید بگم که توی این ماشین از شیفترهای برقی استفاده شده و دیگه اتصال مکانیکی به گیربکس نداریم. و بعد از شیفتر میرسیم به یونیتی که وظیفه تغییر حالت گیربکس رو داره. توپولوژی یا همون نقشه‌ای که به من نشون میده یونیت ها چطوری به هم دیگه اتصال دارن. برای تست شبکه کن دو تا تست داریم، یکی تست مقاومتی و یه تست ولتاژ یا تست اسکوپ که با اسیلوسکوپ گرفته میشه. تو مرحله اول تست مقاومتی رو انجام میدیم. مقاومت من روی 60 ohmه و این عدد نرماله. داریم با اسیلوسکوپ دستگاه هتل تست میکنیم. این نموداریه که من دارم. همینطور که می‌بینید این بالا خودش اختیار اوور رنج رو به من داده. توی های اسپید کن ولتاژ بالا دارم دلیل خطای کن باز. حالا فهمیدیم که مشکل کنمون از خود یونیت هستش و یونیت باید تعویض بشه و نیازی به ایبیابی از شیفتر یا گیربکس